میخوام یکی از پرکاربردترین ویدیوهایی که ممکنه به دردتون بخوره در مورد اون صحبت کنم، در مورد همراه. حالا شما چه دانشجو هستید، همراه هستید، اپلیکنت سفر توریستی هستید و همراه هستید، خانوادگی اقدام میکنید، اقوام پدر مادر و بقیه هستید اقدام میکنید، همسری اقدام میکنید، ویزای کاری اقدام میکنید، همراه. کلا در مورد ویزای همراه میخوام صحبت کنم. فکر کنم یه 5-6 دقیقه بیشتر طول نکشه. تمام نکات رو سعی میکنم بهتون بگم. خودم رو معرفی میکنم. حامد بابازاده هستم، ایمیگریشن لا اسپشیالیست، متخصص امور مهاجرتی از دانشگاه واشنگتن و این نکات برای یادآوری و لحاظ کردن پروسه شما هست برای اینکه شانس ویزاتون رو بالاتر ببرید. آخر کارم یه چند تا نکته به صورت خلاصه و سامری بهتون میگم که بتونه جمع‌بندی کنه کل کار رو. مهمترین نکته‌ای که شما باید در نظر بگیرید که بتونید اثبات رابطه رو کامل برای افسر انجام بدید. اثبات رابطه شما چرا مهمه و اهمیتش از کجا میاد؟ برای اینکه افسر مهاجرت باید این اطمینان رو داشته باشه که شما رابطتون واقعیه، که اگر مین اپلیکانت متقاضی اصلی داره ویزا میگیره، همراه اون به واسطه اون شما بتونید این ویزا رو بگیرید. گفتم هم این برای میتونه ویزاهای نان ایمیگرنت یا غیر اقامتی باشه، هم به صورت ویزای اقامتی که مهمترن مثل ویزاهای کی، نامزدی، خانوادگی، آی آر و ویزاهای دیگه که به دردتون میخوره. حالا مدارک کلی که شما نیاز دارین چیه؟ این مدارک میتونه خیلی متفاوت باشه. مثلا اگر شما نوع ازدواجی رو دارید اقدام میکنید، خب نسخه ای از گواهی ازدواج شما باید باشه که ثبت قانونی شده باشه، ترجیحاً داخل کشور خودتون، ایران یا حالا جای دیگه هستید، بتونید اون رو ترجمه کنید چون ارزون تره. ولی این کافی نیست. شما برای اثبات اینکه ازدواجتون واقعی بوده و فقط روی کاغذ نبوده، میتونید بعضی چیزهای دیگر رو به صورت کلی نشون بدید. حالا اینا رو میگم، حتی کارهای دیگه‌ای هم میشه کرد که خیلی اونو قوی‌تر نشون داد. به صورت مثال، یکی از چیزهایی که خیلی میتونه قانع کننده باشه، صورت حساب بانکی مشترک شما، اظهارنامه بانکی مشترک شما در سالهایی که با هم آشنا بودید یا همزمان زندگی میکردید رو نشون بده. اگر مالکیت ملک مشترکی دارید یا حتی اجاره مشترکی دارید، حتی اون رو تهیه کنید و بعد ترجمه کنید هم خیلی کمک میکنه. عکسای مشترکی که دارید در طول زمان، مهمه دقت کنید، در طول زمان، حتی اگر بعضی از عکساتون مثلا قدیمی تر به نظر میرسه، خب اونا رو هم استفاده کنید. اینا خیلی بهتون کمک کنه، مخصوصا در مکانهای عمومی و با خانواده در جمعها. این تصاویر اگه مثلا بتونه به صورت کلی باشه و جای عمومی باشه، کلا بهتره. بجز اینا، پیام‌های متنی خودتون، ایمیل هایی که رد و بدل شد، ارتباط های منظمی که داشتین، قبض، اگر قبض آب به اسم خانم بود یا مثلا قبض برق به اسم آقا بود و آدرس ها یکی نشون داده میشد، اینا خیلی کمک میکنه تو ویزای ازدواجی سری آی آر. تو ویزای نامزدی خب ازدواج اتفاق نیفتاده و شما میخواید وارد امریکا بشید و توی 90 روز ازدواجتون رو توی امریکا رسمی کنید. برای همین شما عکس های نامزدی که دارید یا مثلا اگر با هم جایی رفتید، یعنی مثل اون ازدواجی ولی به جز سند ازدواج، بقیه همه اونا بهتون کمک میکنه. اگر سیستم آی آر مثلا رابطه پدر و مادر و فرزند هست، حتما شناسنامه شما به عنوان سند اصلی حساب میشه. برث سرتیفیکیت شما اگر در کشور غیر ایران باشید، اینو هم نیاز دارن. سفرهای مشترکی اگر رفتید حالا با هم بوده، اینا همه نشون میده که کمک میکنه که اونا راحت‌تر بفهمن. اگر فرزند شما فرزند بیولوژیکی و زیستی شما نیستش و شما حضانتش رو به عهده گرفتید، مدارک فرزندخواندگی و قیم بودن اونها کار میکنه. بله، درست فهمیدید، فرزند خونده رو هم میشه به امریکا آورد به عنوان فرزند. رابطه برادر خواهری هم شناسنامه خودتون و پدر و مادر، حداقل یکی از اونها باید باشه. این موضوع کمک میکنه که نشون بده شما به صورت بیولوژیکی با هم وصل هستید. اگر از طریق ازدواج بودید، یعنی مثلا یکی از اونها مشترک بود، مثلا پدر یا مادر مشترک بود یا پدر و مادر ازدواج کردن و شما برادر خواهر شدید، اون موقع همه اونا نیاز هست. هر چقدر بیشتر باشه بهتر هست، ولی حتما اون مدرک اصلی
دولتی که براتون صادر شده مهم هست، بقیه به صورت عکس و نوشته و اظهارنامه‌های بانکی و چیزای دیگه خیلی بهتون کمک میکنه. اگه تا اینجای کار اطلاعاتی به شما داده شد که کمکتون کرد، ممنون میشم ما رو فالو و سابسکرایب کنید. حالا چند تا نکته جالبم بگم، نکته طلایی به نوعی باید بهتون بگم. ثبات توی پاسخ‌ها این یکی از نکات طلایی هستش. خیلی از اوقات یهو افسر یه چیزی رو میپرسه که میخواد چک کنه با مدارک دیگه شما. این خیلی مهمه. یعنی شما قبل از اینکه اصلا بخواید پیش افسر برید، حتی اگر کیستون، یعنی حتی که نه کیستون واقعی هست و درست هست، خیلی از چیزها رو با همدیگه مرور کنید. جواب برادر با خواهر، جواب پدر تا بچه الی آخر، همه اینا رو با هم چک کنید که اینا ناسازگاری با همدیگه نداشته باشه، به قول ما کانفلیکت نداشته باشه. این خیلی با کمک میکنه. اگر زوج هستید، خب به هر حال یه رابطه ممکنه طولانی هم نباشه. ممکنه شما 2 هفته اومدید از کشور امریکا، اومدید مثلا ازدواج کنید و برگردید. تا میتونید این رو طولانی‌تر نشون بدید، تا میتونید آشناییتون رو کاملتر کنید، در مورد گذشته همدیگه بپرسید، ناسازگاری توی اطلاعات اتفاق نیفته. بعد از اونها نکته سوم و خیلی مهمی که میخوام بهتون بگم، شخصی سازی مدرک هست. هر رابطه‌ای منحصر به فرده. اون چه شما رو میخواد خاص و واقعی نشون بده رو برجسته کنید. اگر مثلا دارید میگید من به این دلیل و به اون دلیل ایشون رو دوست دارم، اون رو تا میتونید برجسته نشون بدید. خب این نکته خیلی مهمه. و به صورت کلی بخوام بهتون دوباره برگردم توی 1 دقیقه بخوام به شما این نکته رو مرور کنم، میگم که اون فرایند مهاجرت پیش دیگه آمریکا رو شما حتما باید با آمادگی کامل برید، چون اگر خدایی نکرده شک بشه بهتون چالش میدن و این چالش ها رو سخت میگیرن، بسیار سختگیرانه عمل میکنن. پروسه شما هم خیلی طولانی میشه. یعنی شما مثلا اگر برای ازدواج 1 تا 2 سال در نظر گرفتید، برای نامزدی 6 ماه تا 1 سال در نظر گرفتید، فرزند و پدر بین چند سال تا 10 سال در نظر گرفتید، این پروسه واقعا ممکنه دوبله بشه زمانش. خب حتما پرونده رو قوی کنید، با بالاترین حالت برید اونجا. اگر پروندهتون نقص هایی داره، یه مقداری جاهای شما مشکل دارید، حتما مشاوره بگیرید که بهتون بگیم چی جوری کجا رو بتونید سندهای قوی نشون بدید. در هر صورت ممنون میشم که عضو کانال ما بشید، ما رو لایک کنید، اشتراک بذارید که بتونیم بهتر و بیشتر این خدمات رو داشته باشیم. موفق باشید. خدا نگهدار.